le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. با سلام، برنامه این هفته زیر آسمان پاریس رو با اجازه شما و اجازه خود شاعر احمدرضا احمدی این برنامه رو به او تقدیم میکنم به دلیل یک جمله از یک شعر بلند او که دقیقاً حدود 45 سال پیش شنیدم وقتی گفت کشتی از خشکی آمده است، دریا حدس است. این موضوع و این بیت رو با مدیر نمایشگاه، با وزیر دریاها که در طول مصاحبه اختصاصی با او داشتم خواهید دید و اینکه چرا. اما نمایشگاه قایقرانی و قایق هر سال و گاهی با یک سال تأخیر در پاریس برگزار میشه و وقتی شما وارد این نمایشگاه میشوید هر آن چیزی که به قایق مربوط میشه، از لباس غواصی، از حتی اتومبیل هایی که باید این قایق ها رو روی جره ثقیل ببرن به داخل بندرها و سواحل خواهید دید. واقعا یک گشت و گذاری است در هر آنچه که به قایق مربوط میشه. شرکت های معظم بین المللی کارخانجات قایق سازی این قایق هاشون رو به نمایش میگذارن و به هر حال شما میتونید دریا رو در خشکی ببینید و به قولی یک دریا قایق ببینید. امیدوارم این گزارش رو بپسندید و برای دقایقی از هر جا که هستید فاصله بگیرید و به رویاهای دورتون دست بیابید. گفتیم رویاهای دور به شمار بازدید کننده هر نمایشگاهی با هر موضوعی بخشی از رسیدن به رویاهاست. نمایشگاه قایق در پاریس با همه ابعاد در نگاهش به یقین چنین است. در این نمایشگاه چه از مدرسه قایقرانی و کلاس‌هایش، چه از کارخانجات مختلف قایق سازی با مدل‌های گوناگون، همه چیز در اینجا گرد هم قرار گرفته است. زیبایی و مدل‌های مختلف و همانطور که دیرتر خواهید دید با بودجه‌های گوناگون برای دل سپردن به رود و یا دریا که آنقدرها هم گران نیست، به خصوص که مؤسسات در کار اجاره این ابزار و امکانات را بیشتر و بیشتر به علاقمندان ارائه می دهند و به این طریق سالی 200,000 نفر به این نمایشگاه کشیده می شوند. علم و تکنیک هر سال علاقمندان را شیفته تر می سازد و این مقدمه برای دیدنها که دیرتر گفتگو با راهنمایی ممکن می شود و یا وزیر دریاهای دور را خواهید دید. اما پیش از همه دیدار با مدیر نمایشگاه آقای آلن پیشوان. Monsieur Pichevant, d'abord permettez-moi de vous remercier pour nous accueillir dans un, on peut même pas dire bel endroit, c'est آقای پیشوان، به جای سپاسگزاری در پایان گفتگو اجازه بدهید در همین ابتدا در این مکان زیبا که به قولی به اندازه یک دریا قایق وجود دارد برای حضور و گفته‌هایمان از شما سپاسگزاری کنم. من تا دقایق دیگر با خانم وزیر هم همین سوال را تکرار می کنم. شاعر ایرانی احمدرضا احمدی می گوید کشتی از خشکی آمده است، دریا حدس است. آیا موافقید؟ Je crois que la mer c'est pas une devinette. La mer au contraire c'est un terrain de jeu fabuleux. به نظر من دریا حدس نیست. دریا یک زمین بازی و شگفت‌آور با آزادی و خوشبختی. البته برای رفتن از زمین به دریا از زمین میگوییم. صمیمانه میگویم حتی پیشتر از اینها برای من مانند بسیاری دریا حدس است، اما الان برای 10 روز در روی زمین در بزرگترین بندر جهان به دلیل شمار قایق‌ها ایستاده ایم. نقش شما در این سالها در نمایشگاه قایق چه بوده است؟ نقش‌های مختلف جدا از پرداختن به برگزاری، بخش‌های ادامه و اجرا و مدیریت، اما کار 1 سال تمام و مداوم
با همکاری 15 نفر انجام می‌گیرد تا این نمایشگاه آماده بشود. بازدید کنندگان شما بیشتر چه کسانی هستند؟ خریدار، فروشنده و یا علاقمندان که برای دیدن می‌آیند؟ ما دو گونه بازدید کننده داریم. آنها که در این امر فعالند، قایق دارند و قایق سواری می کنند و یا علاقمندانی که بسیارند و آنها بیشتر برای لذت تماشا می آیند. اینجا قایق زیاد است. فرانسه در صنعت قایق سازی به جز امریکا با کدام کشورها در رقابت است؟ در زمینه قایق‌های بادی مانند همین که داخلش ایستاده ایم و در کار قایق موتوری ایتالیا، اسپانیا بسیار فعال هستند. On a bien évidemment les Italiens, les Espagnols qui sont très très présents sur ce marché-là. Je vais vous poser une question peut-être un peu naïve. On voit les prix des bateaux. حالا یک پرسش شاید ساده لوحانه. با دیدن قیمت‌های قایق‌ها ارزان‌ترین قایق در اینجا چند است؟ ببینید بسته به مدل و رفاه داخل قایق است. اینجا 5 قایق کاملا متفاوت داریم. می‌تواند 1000 یورو تا 1,000,000 یورو تفاوت قیمت باشد. پرسش آخر، آیا خود شما هم قایق سواری می‌کنید؟ و اگر بله، در دورترین نقطه‌ای که رفته اید نامش چه بود؟ من در حال حاضر قایق ندارم و اغلب اجاره می‌کنم، اما برای اطلاعتان من با قایق بادی اقیانوس را طی کردم و باید بگویم در اینجا آقای آلن پیشوا تمام توضیحات لازم را بیرون از کار دوربین در اختیار می‌گذارد و چون سخت گرفتار است قول می‌دهد تا یکی از همکارانش دیرتر همه دانسته‌های لازم را برایمان توضیح بدهد.
m'appelle Louis-Noël Viviès, je m'occupe de la communication du Salon nautique de Paris. Et derrière moi, سلام، نام من لوی نوئل ویدیس است. من مسئول ارتباطات نمایشگاه هستم. پشت سر من قایقی تاریخی و شناخته شده قرار دارد. بندیتسه که اریک تبغلی افسانه قایق نورد فرانسوی مسابقات شناخته شدهش را با آن انجام میداد. او با این قایق تمام رکوردهای جهان را هر بار در هم شکست. بین سالهای 1967 تا 1977 در استرالیا، در امریکا، در انگلستان همه جا و همیشه قهرمان اول بود. نه فقط یک یا دو مسابقه بلکه تمام مسابقات اول میشد. باید گفت این قایق بیشترین جوایز را نصیب قایقرانانش کرده است. اینجا قایق پشت سر من نامش فیگاروی 3 است که برای اولین بار امسال ساخته شده و همانطور که می‌بینید پایه‌هایی در 4 طرف قایق مثل برگ قایق را از سطح آب بلند می کند و در نتیجه تعادل آن بیشتر و سرعتش 30% افزونی می یابد. این سیستم بخصوص برای مسابقات قایق‌های تک نفره بسیار مورد استفاده قرار می گیرد. اینجا در پشت سر من بزرگترین قایق بادبانی نمایشگاه پاریس را مشاهده می کنید. CNB 66 که در کارخانجات قایقسازی بوردو ساخته شده است. تقریباً همانند یک کشتی است. 20 متر طول آن است. از این قایق سالی 15 تا 20 فروند ساخته می شود و از آنجا که داخلش به سلیقه شما شکل می گیرد گاه کاهش قیمت مناسبی هم فراهم می شود. باید بگویم این سری قایق‌ها رقیب جدی قایق‌های خیلی لوکس شده چون حداقل را به سلیقه شما تامین می کند. میخواستم بدانم بازار قایق در فرانسه چگونه است. چند فروند قایق در سال خرید و فروش می شود؟ در سالهای قبل از بحران، سالهای موفق، حدود 20,000 قایق در سال معامله می شد. اما با کاهش‌های بعدی یعنی از سال 2017 اطراف 12,000 قایق فروخته می شود. باید بدانید که بازار فروش در امریکا در سال 2008 فرو ریخت. همینطور بازار قایق در ایتالیا و همه اینها به دلیل سقوط بورس در سال 2008. On est chez Dufour Yacht. Dufour Yacht, c'est le premier chantier français historique qui a fait des bateaux en polyester. و حالا اینجا در برابر مؤسسه دوفور یوت هستیم. از نظر تاریخی اولین مؤسسه قایقسازی از جنس پلیستر است. این کارخانه توسط میشل دوفور در شهر روشل ساخته شد. این کارخانه هنوز مستقل و متخصص قایق‌های بادبانی فرانسه است. باید بدانید میشل دوفور ابتکار ساخت قایق‌هایی را دارد که دوجه داره هستند، یعنی قایق در قایق، و صدها نفر برای او کار می‌کنند. و بالاخره اینجا در بخش اجاره‌ای و جهانگردی هستیم، بخشی مهم که در فرانسه بسیار فعال است. یعنی شما می توانید قایق را با ملوان و خدمه اجاره کنید. مؤسسه پشت سر من، دریم چارتر، در جهان رتبه اول را کسب کرده است. شما با این مؤسسه حتی ناچار نیستید که یک قایق کامل را اجاره کنید، بلکه یک کابین و اتاقک را اجاره می کنید و به جای رفتن به یک هتل شما رودخانه، دریا، ساحل و بنادر را در سفرتان خواهید دید. برای مثال به روی سایت دریم چارتر بروید و آنجا کابین‌های آزاد را مثلا برای سفر به مالزی و یا اندونزی انتخاب کنید. En fait, c'était mon devoir de vous remercier parce que sans vous, اجازه بدهید در اینجا وظیفه من که صمیمانه قدردانی از شماست آن را انجام بدهم، چون بدون حضور شما من گم می شدم، نه که در دریا، نه که در روی زمین، بلکه در این نمایشگاه عظیم. میفهمم، حق دارید. اینجا
فقط سالن شماره 1 را دیده اید. 5 سالن دیگر هم اینجا وجود دارد. ما دومین نمایشگاه در سطح جهان از نظر اهمیت و کیفیت هستیم. هر بار بیش از 200,000 بازدید کننده داریم. و حالا گشت و گذاری دیگر تا پیش از دیدار و گفتگو با خانم انیک ژیراردن، وزیر دریاها، وقتی او را در کنار عده‌ای نوجوان و علاقمند خواهیم دید. تعدادی از قایقرانان گویان به پاس خدمات او محصولات بومی را به او تقدیم می‌کنند. اینجا جوانانی را می‌بینید که 40 گروه دریانورد را تشکیل دادند و به دیدن وزیر آمدند. خانم ژیراردن با کنجکاوی و دقت به گفته‌هایشان گوش می‌کند و به پرسش‌های آنان پاسخ می‌دهد. خانم وزیر می‌گوید Non, j'ai pas de question, parce que c'est le type de projet que j'ai déjà vu naître. Ce qui est extraordinaire, c'est que ça mobilise toujours autant de jeunes. Et la capacité à porter un projet, à s'organiser pour trouver les با financements. شماها من همچنان همان دریانورد جوان هستم. اینکه بتوانید طرحی را راه اندازی و به پای عمل برسانید در خور تحسین است. هر بار که با مشکلی روبرو می‌شوید مطمئن باشید مجهزتر به سوی آینده خواهید رفت. در اینجا حسن اتفاق این که آنتوان خواننده را می‌بینیم که بسیار سرشناس و در دهه 60 و 70 مهندس دانشکده پلی‌تکنیک که یکباره فروش چندین میلیون صفحه و سود و محبوبیت را کنار گذاشت و به دریانوردی و ناشناخته ترین جزایر اقیانوس‌ها رفت و تا به امروز هم ادامه می‌دهد. از او پرسیدیم وقتی به دریا می‌روید با خودتان چه چیزهایی روی قایق می‌برید؟ 20,000 ترانه روی کلید کامپیوتری. از دیگران ترانه‌ها با خودم می‌برم و چند تایی از خودم. و این هم گوشه چشمی از سوی او و آقای پیشابان مدیر نمایشگاه که در ابتدای این گزارش مصاحبه با او را شنیدید که گفتند ترانه انتخابی آنها فقط دریاست. Madame le ministre, merci de nous accepter petite invitation de quelques instants. Vous êtes ministre de... خانم وزیر، با سپاس از پاسخ به دعوت گفتگو به خودم میگفتم وزیر دفاع زن، وزیر دریا باز هم یک زن. Écoutez, vous savez, moi je viens de la mer. Mon identité, mon ADN, c'est la mer, tout simplement parce que je viens d'un territoire d'outre-mer qui s'appelle Saint-Pierre. من از دریا میایم. هویت من، ADN من دریاست. من از دریای امریکای شمالی میایم. اما در کنار سن-مالو در شمال فرانسه به دنیا آمدم. مفتخرم که عضو هیئت این دولت هستم. دولتی که پیگیری رشد و توسعه امور دریایی را به عهده گرفته است. باید بدانید که فرانسه در امور دریایی مقام دوم را دارد و به همین دلیل فرانسه یک وظیفه مهم بر دوش خود دارد. آیا این همه قایق به شما شوق رفتن را می‌دهد یا که می‌خواهید در کنار این قایق‌های زیبا بمانید؟ به من شوق تماشای قایق‌هایی را می‌دهد که می‌روند. دلم می‌خواهد من هم بروم، ولی کمی کار و انجامش را در دولت به عهده دارم. در تمام بنادر و دریاهای متعلق به فرانسه سعی می‌کنیم سهولت و انجام کارها مقدور و ممکن شود. خانم وزیر، شاعری در ایران داریم که میگوید کشتی از خشکی آمده است، دریا حدس است. شما موافقی؟ بله، من با شاعر شما موافقم. ما فقط 7% از ثروت و داشته‌هایمان از دریا را میشناسیم و میدانیم و این نشان میدهد که هنوز دریا برای ما یک ناشناس است. پس کارهای زیادی برای انجامش داریم. البته این هشدار که باید مواظب دریا هم باشیم، کاری که با تدابیرمان انجام میدهیم. من پیشتر در کابینه آقای فرانسوا اولند نیز وزیر بودم و روی کوپ 21 که یک برنامه محیط زیست بود بسیار کار کردیم و آن نشست موفقی بود.
une réussite. Et la question du dérèglement climatique, la question de l'atténuation, la question de l'adaptation sont au centre des politiques que je mène dans les territoires d'outre-mer, mais plus largement que je soutiens à travers toute la planète. Merci.